برای هالووین ما تصمیم گرفتیم خونه نشینیم و رفتیم سمت لواسون. توی مسیر بودیم که یکی از دوستان ما به اسم آوا گفتش داره یه برنامه‌ای برگزار میکنه برای هالووین. لوکیشن این رویداد یه دونه خونه باغ قدیمی چوبی توی لواسون بزرگه. ایده‌ش هم جالب بود. قرار بود 15-16 نفر که تا حالا همدیگه رو ندیدن توی یه باغ جمع بشن، هالووین رو جشن بگیرن، بازی‌های فکری بکنن، کار دستی درست کنن، دوباره بازی‌های فکری بکنن، شام بخورن و البته یه هالووین خیلی ایرانی رو برگزار کنن. پس به این قسمت از برنامه خوش اومدید. درود بر شرف شما که دارین این ویدیو رو از کانال یوتیوب رادیو فش می‌بینید. همونطور که گفتم امروز به هوای هالووین فرصت خوبی شد تا از تهران پردود و بسیار کثیف بزنیم بیرون و به سمت لواسون بریم. البته میدونید که جاده لواسون و میوه فروشیاش. اولین جایی که یوتیوب بر ما سود داشت این دوتا رو جایزه داد باشون یوتیوبری. مسیر رو ادامه دادیم و رفتیم به سمت اولین مقصدمون، یعنی سد لطیان، جایی که سال 1346 ساخته شده و تقریبا میشه گفتش که 25 کیلومتری تهرانه. من اصلا اینجوری فکر نمی‌کردم، یعنی الان که برج آبانیم اینجوریه وضعیت سد. بعد مثلا من دیدم این بود که میام اینجا یک دریاچه پهناور و یک فضای بسیار زیبا و اینا، ولی فقط این آتیش مخوفی که این پشت سر منه و این دریاچه خالی و دیگه برنامه سد لطیان کنسل شد. بس واسطادنمون همین مستقیم میریم تا برسیم به باغ. مسیر رو ادامه دادیم تا برسیم به لواسان بزرگ و یه جای وایسادیم تا ناهار بخوریم. جای شما خالی، ما اومدیم اینجا وایسادیم در کنار این المان زیبا I love لواسان، ولی فعلا که خیلی خشک بوده و میگم فکر می‌کردم مثلا سد خیلی آب داشته باشه و این داستانا، ولی نبود. راستی سلام علیکم، چطوری؟ یه مدتی من نبودم، کلا کانال یه 6 ماه اینا مثلا هیچ ویدئویی نداشت. داستانش هم اینجوریه که ما انقدر الان ویدیو داریم تو صف. 2 بار آنکارا رفتیم، فکر کنم مثلا 1-2 ماه آنکارا بودیم. 3 بار استانبول رفتیم، 1 بار زنجان رفتیم. یعنی نه همه ولاگ داره، مثلا هر کدوم شاید از آنکارا چند تا ولاگ خوب میاد، از استانبول میاد اینا. بعد قرار بود نام طبق برنامه بیاد، یهو جنگ شد. بیچاره شدیم، آواره شدیم. بیا بابا اینجا وای میستیم الان. یه مدتی نبودیم، بعد یه مدتی دیگه کلا همش به هم ریخت. اینجا زدن دیگه اونها، همونجا زدن رفت. ولی خب بعد جنگ دوباره ما ویدیو داشتیم، دوباره ویدیو استانبول رو داشتیم، بعد سر رفت لس آنجلس. راستی سلام. به زودی یه سری ولاگ داریم، ولاگ لس آنجلس رو داریم، بعد یه ولاگ دوتایی داریم که مقایسه غذای تهران و لس آنجلس و اینا همه میاد دیگه. کانال رو سابسکرایب کنین که ویدیوها رو در آینده از دست ندین و این ویدیو رو هم اگه تا اینجا دیدین حالا لایک کنین دیگه مرامی. خیلی خوب، نهار رو بزنیم. چی آوردی براموناش خانم؟ اولویه ساندویچ ماکارونی. بس برای هالووین نیاز نیست که دندونامون رو دیزاین کنیم، خودش اتومات ضرب میشه. الان جای شما عالی. خیلی خوب، ما
بالاخره رسیدیم به این جایی که برنامه هالیوود میخواد برگزار بشه. بریم داخل ببینیم مثلا چه خبر است. یعنی اصلا کاملا من اصلا نمیدونم برنامه چی هست، یعنی حتی یه عکس هم ازش بهم نشون ندادن. امیدوارم که سورپرایز خوب بشه یا حداقل معمولی باشه، سورپرایز بد نشیم. یا منم امیدوارم که خوب باشه. شما خیلی امیدواری که خوب باشه. شما از صبح سر داره میگه اگه من بد باشه امروز اصلا حال و حوصله‌ام نداشتم. خیلی ضد حال میخورم. او یک شاخ اینجا دارم میبینم روی سر اون خانم. این دیزاین های قانونی از اینجا شروع شده. شب ترسناکه. اینم بگم که ورودی به ازای هر نفر برای این برنامه که بچه‌ها چیده بودن تقریبا حدود $10 بود. اینجا به نظر از این اتاقای بوده و بالای دیوار بگیم مثلا با توجه به اینکه سیاهه من فکر می‌کنم اینجا مثلا ماهی دودی می‌کردن. اونا نمیدونم حالا کاربرش این بود یا نه، ولی ما اومدیم اینجا و یک نه کلاه از این جادوگری‌ها داره و یه شنل داره فکر می‌کنم. ولی کم کم بقیه بچه‌ام دارن میان و من احساس می‌کنم که اینا با خودشون کاستوم آوردن. مردم ما نگفتن، ما فقط یه ذره چیزای کوچیک آوردیم مثلا برای اینکه یه ذره حالا صورت و اینا رو عوض کنیم. ولی حالا داشتم اینجا نگاه می‌کردم نه اینا احتمالاً با من اینجا چی کار میکنم؟ هر حال معروفیت و 1000%. برنامه با ما گفتن بازی جمعی داریم، آشپزی داریم، دیدن فیلم احتمالاً باید ترسناک باشه در فضای باز داریم و دیگه باید بریم ببینیم بقیه همه چی با کاروان دیگه. کاروان چی در نظر دید؟ خیلی هم جالب اینجا دیگه. غذا خیلی خودمونیه. من اومدم احساس کردم مثلا باغ مثلا خودمونی جو بشه. اون چیه درخته؟ سربه؟ گردو. حالا بعدا باید بریم با هم یه شرطی بزنیم سلطان. خیلی حالا بریم داخلش رو ببینیم تا شلوغ نشده بریم یه ذره فضای داخل. من برای امسال میخواستم که جدی امسال هدف من ماندالوریان بود. یه بیبی یودا ارمدی دارم بزنم زیر بغلم مثلا کلاه خود ماندالوریان هم جور کنم. ولی خب دیگه خیلی فکر میکردم اینجا مثلا شاید چیز نباشه، خیلی نخوام کاستوم اینا بزنم. با این امکانات خوب و این میزارش خوب من میخوام که الان یه حرکتی A few minutes later. من فکر میکنم شبیه اینا شدم که کتک خورده مثلا اینایی که تو مسیر کلانتری داره میگه آقا گوشونو زدن. بریم ببینیم چه خبر میشه. سلام. یه دیگه زیاده روی شد ولی خب امکانات هست دیگه. گفتن که استفاده کنیم. یه عکس گرفتیم اینجا و سلام. ماشاءالله ماشاءالله. دیگه تقریبا همه آماده شده بودن و به ما گفتن یه ترند جدیدی هست مثل که از این پاکت ها میذارن رو سرشون و به هر کدوم از ما یه پاکت دادن. گفتن به سلیقه خودمون دیزاینش کنیم و همه شروع کردن به نقاشی. محمد چی کار میکنی؟ چرا مسئولی پرسیدی؟ من اتفاقا دورا یه چیزی دارم میگن که خدایا منو نمیکشه که همه چیز نشونم بده. ببینم شما کار کن. نه خیلی شباهت رقابت منصفانه ای نبود. چیز دیگه فیلم برداری عروسی دید. تو نمیبینی اصلا چه اتفاقی میتونه اتفاق جالبی هم نمیگم. خیلی
خیلی خوب. بعد از 4-5 ساعت که اینجا بودیم جای شما خالی، یه پانتومیم کلی کلی هم بازی کردیم و کلی خندیدیم و دیگه حالا وقت درست کردن شام شد. جای شما خالی. بعد از خوردن شام یه بازی فکری دیگه آوردن به اسم Unusual Suspects. بازی تقریبا ساده و جالبی بود، یه ذره شبیه مافیا بود، فقط تفاوتش با مافیا این بود که به جای چند تا مافیا اینجا یک مافیا داشتیم، یک شریک جرم وجود داشت. و اینجا هم می‌بینید که چهره کسی که میفهمه که شریک جرمه و باید یک نفر جلوی 12 نفر وایسته و به نوعی گولشون بزنه. و بعد از تلاش‌های فراوان این چهره کسی که دیگه مطمئن شده که همه گول خوردن و برگ آخر رو میشد. 5 دقیقه است ولی خب تا برسیم به تهران شما انقدر زحمت کشیدین. خداحافظ. خب در مسیر برگشت از لواسان از سد لطیان به تهران، نمیدونم سرجا شما چقدر باشد. در کل اگه بخوایم بگیم که برنامه خوب بود یا بد بود، چجوری به نظر شما؟ به نظرم تجربه خوبی بود. آره تجربه خوب بود. چیزایی که اینجا هست خوبیش اینه که اول کانکشن بین آدما، اگه اکیپ با هم جور باشه خوش میگذره. یعنی ممکنه حتی شما از یک جمع حتی فامیلی به نظر من خیلی بیشتر خوش بگذره، با اینکه خیلی عجیبم هست شما چون یهو خودتون توی جمع میبینین که شاید تا یه ساعت پیش اینا رو کلا نمیشناختین ولی حالا دارین مثلا با هم بازی میکنین، میخندین. خیلی کلاس هست آموزش سفالگری میذارن، آموزش شاید نخواین سفالگر بزرگی بشین ولی بخواین یک بار این کارو تجربه کنین. چیز دیگه هم که هست اینه که به ازای هر نفر خب همونطور که گفتم $10 بود ورودی این برنامه که حالا خیلی خودمونی بود به نظر من. یعنی مثلا انگار یه سری دوستا دور هم جمع شده باشن دنگ برنامه رو داده باشن. اگه حتی بیشتر هم باشه و تجربه‌های بیشتر آدم بتونه کسب کنه به نظرم میارزه. شما تایید می‌کنید؟ دقیقاً. سر داخل ایران خیلی صحبت نداره، خارج از ایران بیشتر صحبت می‌کنه. مرسی از اینکه این ویدیو رو دیدین. ممنون میشم واقعا ویدیو رو لایک کنید، خیلی حمایت میشه از ما، خیلی انرژی میگیریم. و اگه کامنتی دارین بنویسین، حتما کانالم سابسکرایب کنین چون خیلی یه تعداد زیادی ولاگایی که اونا هم به نظر من هم خوبه برای اینکه تجربه‌های خوبی رو میتونه شما برسونه و هم بعضیش هم از من جالبه، مثلا مقایسه خوراکی‌های تهران و لس آنجلس و قیمتاش و شرایطشون. اینا مقایسه جالبیه. کانال سابسکرایب داشته باشین که از دست ندین اون ویدیوها رو. مرسی از اینکه ویدیو رو تا اینجا دیدین. شبتون بخیر. شب بخیر. حالا میدونید احتمالاً شما با تأخیر این ویدیو رو می‌بینید ولی باز مبارک باشه.